اینجا ورزشگاه جوانی شهر حصار است. اصلا اینجا ورزشگاه خانگی دسته شادمان شهر حصار می باشد. دسته شادمان حصار که مدت 12 سال فعالیت میکرد با ابتکار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر حصار دوباره احیا گردیده امروز در دایره لیگ یکم چمپیونات جمهوری تاجیکستان آید به فوتبال بازی نخستین خود را میگذراند. رقیب شادمان در دوره اول دسته ماهر ناحیه یوان است. دسته شادمان شهر حصار بعد احیا گردیدن سال گذشته در لیگ دوم چمپیونات تاجیکستان آید به فوتبال هنرنمایی کرده راه خط لیگ یکم را صاحب شد. اشتراک در لیگ یکم ترتیب و طلبات دیگر را تقاضا می‌کند. از این رو با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر حصار ورزشگاه تعمیر کرده شد. میدان جوانی خیلی کارهای آبادانی و تعمیر گذشت و در اینجا مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار توجهشون رو بسیار در اینجا جلب کردند. در اینجا زیاده برای تعمیر همین استادیوم میدان جوانی 150,000 سومانی مبلغ صرف شد. از تعمیر کپیتالی برآمد میدان جوانی. خیلی ما میnnتداریم از مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار. خیلی ما با باور کامل گفتن میتونیم که دسته شادمان حصار آمادگیش بهتر و بهتر هست. ما باور کامل داریم که غالبیت رو به دست میبریم. رحمان مرتضایف همچون راهبر انشاءات ورزشی فدراسیون فوتبال تاجیکستان به حیث ناظر بازی در این مسابقه اشتراک داشت. به گفته وی هرچند در ورزشگاه کمبودی دیده می شود اما برای گذراندن بازی‌های لیگ یکم موافقت می کند. نسبت ورزشگاهی که نامش جوانی می باشد در مرکز شهر حصار برای امروزه بازی آمدن بین دسته یکم لیگ که امروز کشاده شوی هست و یکم بازی با دسته شادمان حصار ماهر یوان این ورزشگاه و میدان برای بازی آمده است در حقیقت با دستگیری رئیس محترم رئیس شهر حصار قاسم جان راهبرویچ بسیار کارها ادامه گرفتند و پیشروی شدند. آن پیشنهادهایی که آن کمبودیایی که بودند من همچون از طرف انشاءات‌ها و اعضای نوع کمیسیایی که آمده بودیم دیده بودیم لیسانسیونی همه کمبودیایی گفتیم همون کمبودی‌ها اصلاح شدند و چقدر که شما از شاهد هستید تیاری برای بازی است و آینده با دیگر بازی‌های شادمان حصار در همین میدان تا آخری چمپیونات آمده است. حالت چمندار خوب نیست، کمبودی هست، علف برآمده ایستاده است، کارهای اگراری اجرا کرده شد تا قمچاشی تا کتاک در آوردن همه کارها اجرا شد. کمی وقت در کار خیلی که من توصیه دادم به کارگرای همین ورزشگاه آب ماندن وقت و ساعت آب ماندن و نگاه کردن در مدت یک 15 روز پس میدان تماما از علف و اجریق محکم شده یک بهترین میدان میشه. 2 ساعت قبل از آغاز بازی مخلصان دسته شادمان با ورزشگاه آمدن را آغاز کردند. نیم ساعت پیش از آغاز بازی الکی ورزشگاه پروپوری مخلص گردید. آنها با خود شعار آویزه و دف و شیپور آورده بودند تا دسته دوست داشته خود را مخلصی کنند. جملگی تنها یک امید داشتند که در بازی نخستین خود در لیگ یکم دسته دوست داشته آنها البته غلبه خواهد کرد. ما با همه مخلصان شادمان التماس میکنیم که شادمان حصار را دستگیری کنند. 12 سال شادمان حصار بازی نمیکرد. با شرافت رئیس شهر حصار قاسم راهبرویچ که دستگیری کرده پارسال در دوم لیگ بازی کرد. این سال در یکم لیگ بازی میکنه. ما همه مخلصان ای فوتبالیستان خواهش میکنیم که بازی نقض برقرار کنند. ما آرزو داریم که در لیگ عالی تاجیکستان شادمان حصار بازی کنند. بازی پیشینه شما دیدیم نقض بازی شادمان حصار نقض ما باور داریم امروز غلبه به دست میاره. تا زمانی پراکنده شدن دسته شادمان در چمپیونات تاجیکستان بازی میکرد و تاریخچه معین خود را دارد. فکر میکنم که احیا گردیدن فوتبال در شهر باستانی حصار این بر رشد آینده فوتبال در تمام جمهوری یک وسعت تازه میبخشد. زیرا ببینید که
امروز شماره زیادی بازیگران تیم ملی تاجیکستان زادگان شهر حصار میباشند. یعنی حصار چون دیگر منطقه های تاجیکستان منطقه شهر فوتبالی است و باوری کامل دارم که دسته شادمانی که تأسیس یافت و در نزدیکترین مورد سخن خود را در فوتبال جمهوری خواهد گفت. با اون اودیتوریایی که امروز تأسیس شده است، دسته شادمان وظیفه‌دار است که غلبه کند. قبل از آغاز بازی بازیگران هر دو دسته برای اجرای مشق‌های پیش از بازی به میدان برآمدند. نخست با سرمربی دسته شادمان واخوردیم. بریدن غلبه برای غلبه میبریم. برخلاف اعتماد سرمربی دسته شادمان، سردار دسته ماهر ناحیه یاوان با شبهه سخن میگفت، زیرا درباره سطح و صفت تکنیک و بازی دسته شادمان که بار نخست در لیگ یکم بازی میکند هیچ معلوماتی نداشت. اکنون امینش که گفت زنیم که دسته شادمان ایسور بار یکم در لیگ یکم اشتراک میکند و ما قدر گفتی که درباره دسته و قدر معلوماتی نداریم. خیلی بازی نشان میدهد بین هر دو دسته چنین. نه تو خیلی بین جدول باید استی اما کمک دستگیری کمک سستر شده است. از همین سبب خیلی بازی ها نشان میدهد در رفت چمپیونات بازی نشان میدهد. پیش از سر شدن بازی با اشتراک رئیس شهر حصار قاسم رهبر در برابر برنامه کنسرتی، مهمانان، سابقه‌داران ساحه و نماینده های فدراسیون فوتبال تاجیکستان که همچون مهمان فخری و چهاربینی دعوت شده بودند با تحفه های خاطروی سرفراز گردانده شدند. شادمان حصار چقدر مخلصا را جمع گیر کرد که در یکم بازیش ما از آمدن مخلصا بسیار خرسندیم، بسیار دستگیری کردن و امیدواریم که آینده ها با نقصتر مخلصی میکنند. مخلصان ما توانستیم که با نویسنده‌ها توانستیم که مخلصان را به ورزشگاه جوانی شهر حصار آورده رسانیم. هرچند در نیم ساعت اول بازی هر دو دسته امکانیت‌های خوبی گل زدن را داشتند، اما هیچ دسته نتوانست که آن لحظه ها را خوب استفاده کنند. حساب را در دقیقه 31 صاحبان میدان کشادند. پس از انجام یک کامبیناسیا، بازیگر دسته شادمان خسرو خالق نظرov توپ را وارد دروازه مهمانان نموده دسته شادمان را به پیش برآورد. این برتری صاحبان میدان دیر دوام نکرد. با گذشت 7 دقیقه یعنی در دقیقه 38 بازیگر دسته ماهر دلاور شریفزاده حساب بازی را برابر نمود. این گل باوری فوتبالبازان ماهر را نسبت به خود باز هم بیشتر گردانید. 1 دقیقه پیش از انجام قسمت اول بازی حمله‌ور دسته ماهر شاهین بویف گل دوم دسته‌اش را به دروازه شادمان زده حساب بازی را 2-1 نمود. در این بازی بازیگرای ما تمرینایی که سرمربی سیاوش بویف در تمریناش میموند همه موندگی هوایی را همش اجرا کردن. قسمت دوم بازی نسبتاً پوشیده‌تر می‌گذشت. صاحبان میدان می‌خواستند که هرچی بیشتر هجوم کنند و حساب بازی را بر نفع خود انجام دهند. مهمانان باشند برعکس می‌کوشیدند که بیشتر وقت را تلف دهند. نهایت در دقیقه 83 بازیگران دسته شادمان با گل زده سعی حامد ازبکوف حساب بازی را برابر کردند. این دفعه هم خرسندی مخلصان شادمان دیر دوام نکرد. در دقیقه 88 بازیگر دسته شادمان در جریمه‌گاه با دست بازی کرد که داور به دروازه شادمان جریمه 11 متره تعیین نمود. حمله‌ور مهمانان شاهین بویف ضربه جریمه‌بی را به خطا انجام داده پیروزی دسته‌اش را در این بخوری تأمین نمود. با فکرم همه چیز میرسید کمتر دسته از دویم لیگ برآمدگی تجربه نرسید.
تجربه ناست خانم من دیم بازی خانم دیم معلوم بود که مخلصات بازی خیلی معقول شد نه که این فوتبال است اگر گل نزنی گل میزنند دسته ما رو تبریک میکنم به غلبه کوشش میکنیم آینده فوتبال خوش رو نشون تیم که نتیجه بیاریم بازی خیلی عجیب و ساز شد بازی یکم بود بچه‌های ما فوتبال بازان ما بسیار در هیجان بودند امید نداشتند که همین قطر مخلص جمع می شود با هیجان بازی کردن راستی گپ فکر میکنم که خودشان را کمتر در بازی ناراحت حس کردند در آینده بچه‌های ما فوتبال بازی ما با تئوری نقض میبینیم بازی نقض و امیدواریم که غلبه در پیش است. به اندیشه مربی شایسته سابق اتحاد شوروی شریف نظرов در این بخوری فوتبالبازان دسته ماهیر نسبت به دسته شادمان هم از لحاظ تکنیکی و تاکتیکی و هم از لحاظ تجربه برتری داشتند. نتیجه بخوری گواهی حال است. Первая игра Шодмона, Гисар. Значит, что можно сказать? Во-первых, народу было много, праздничное настроение. Сама игра сложилась немножко с переменным успехом команды Шодмона и команды Явона. Но более видно было, что команда Явон более компактная, более дисциплинированная, более такая игрового опыта имеет. Шодмон, конечно, в этом плане немножко растерялся, наверное, перенервничал, не получилось. А так, в целом, интересно было, много было атакующих действий, но, к сожалению, 3-2 Яван выиграл. Выиграл за счет чего? Немножко за счет технической оснащенности, более техничные они были, более слаженные компоненты игры у них это более был налаженная, слаженная игра была. К сожалению, из Шодмона не получилось, потому что больше индивидуальной игры было, чем коллективной игры. Вот в этом немного, и поэтому я думаю, что и проиграли сегодня. مخلصان دسته شادمان که بیشتر از 4000 در ورزشگاه جمع آمده بودند اندیشه خاصی خود را نسبت به این بازی داشتند. دسته‌های ما نظر به محیط خیلی نقص برای که 45 دقیقه بازی یکم تایم نقص بازی شد و دوم تایم 45 باور کنید مخلصا 23 منوت حقیقت بازی تماشا کردن فقط در زمین بازی دیگر همیشه. در دایره قاعده بیرانکنندها در این دیدار 7 کارت زرد به قید گرفته شد که 4 تای آن را بازیگران دسته شاهین گرفتند. بازیگر دسته ماهر ناحیه یومان شاهین بایوف با 2 گل به ثمر رسانده خود بهترین بازیگر این بخوری دانسته شد. بازی خیلی برای من خوب بود. دیده بود ما گل غلبه را زدم و کمانده من پیش بردم. در نقشه آینده ما نیاز داریم که خیلی خوب تیاری بینیم و با دیگرها کمانده با خطاگی‌های در این بازی کردیم و کوشش میکنیم که نکنیم همین مثال در بازی آینده.